قدیر خمه. اینجا اصفهانه، همه چیز اوکی، رواله، مردم ضد حال دارن کارشو انجام، همه چیز اوکیه، هیچ اختلالی ایجاد نشده، محکما برگزارن. وسط هدفمند هشتم شکاری اصفهانه که داره همه چیز اوکیه، مردم دارن کار خودشون انجام میدن. سلام و درود و بیکران. اینجا ایران، اصفهان، روز عید قدیرخم، همه چیز آروم روالشه، مردم دارن کار خودشون انجام میدن. جشن عید قدیرخم کاملا همه چیز عادی سازی شده. جشن عید قدیرخم هستیم. سلطان جهان میگم، فضیلت هاشو به هر زبان میگم. رسیده عید قدیر و من تبریک به مهدی صاحب زمان میگم. ما تو جشن عید قدیرخم هستیم، مردم ایران آمادن، هیچ اتفاقی نمیفته، همه چیز طبق روال داره انجام میشه، هیچ کسی نتونسته ضربه‌ای به ایران بزنه، همه چیز عالیه. سلام و درود و بیکران. آقا امشب جشن عید قدیرخمه، اینجا اصفهانه، همه چیز اوکی، رواله، مردم ضد حال دارن کارشو انجام میدن، کاملا اوکی. اینجا دروازه به سمت هزار جریبه، یکی از محکمایی که اینجا هست. سلام و مجدد. آقا اینجا مرداویج هستیم، وسط قلب اصفهان، همه چیز اوکیه، محکما برگزارن، همه مردم اومدن شرکت کردن. یکی از محکمای که روزی که حمله شده، همه چیز اوکیه. همه چیز اوکیه، هیچ اختلالی ایجاد نشده، محکما برگزارن. وسط اصفهان هستیم، قلب اصفهان.
شب عید قدیر خمه، روز که حالا روز از شبی که اسرائیل حمله کرده به اصفهان هیچ اختلالی ایجاد نشده. مردم دارن کار عادیشون رو انجام میدن، توی جشن شرکت کردن، کاملا همه چیز اوکیه، به رواله. این هم که از موکبایی که حالا برگزار شده. هدفمند هشتم شکاری اصفهانه که داره جنگنده‌های F-35 رو میزنه. مجدد آقا، اینجا اصفهان پل خواجو هستیم، موکبایی که توی شب عید قدیر اون برگزار شدن و همه چیز رواله، همه چیز اوکیه، مردم دارن کار خودشون انجام میدن. محمد رضا امینی، محمد رضا امینی 13 12 802 ثبت محمد رضا امینی. مهرداد صباغی در جوار میدان پل خواجو هستیم که از زیباترین پل‌های صفوی اصفهانه. برسیم به جشنی که الان برگزار شده.
اینجا ایران اصفهان گل خواجو شب عید قدیرخم تقدیم نگاه زیبایتون. اجازت شده همه عالم خورشید و برگردوندی عجب و حیرت. ببینید ایشان رو باید امیرالمومنین نجف ایوان طلا هزار ماشاءالله. دنیا علی زندگیمون عجب، دنیا علی زندگیمون عجب، عاقلونه که شده مجنون عجب. قلب حیرتم تو صحنه علوی، زانو میزنم زیر ایوون عجب، زانو میزنم زیر ایوون عجب. جانم بالا بالا علی علی ایوون طلای تو رو یاده به طلب مولا. علی علی ایدر علی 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 اسم پناهی لبامه علی علا. علی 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 هر کی نجف نره ناکامه پس بزن امضا هم علی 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 علی. امیر توانا مسیح مسیحا، امیر توانا مسیح مسیحا، تو قبله کعبه تو کعبه دلها، حروف مقدس میان الفبا. ای لا یا علی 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 مولا، علی علی مولا، علی علی مولا، علی مدد علی علی مولا، علی علی مولا، علی علی مولا. تور نجف با نور نجف با تور نجف بازه عاشقی جنسمون جور نجف ما که هست میشیم با بهیم نجف. پس چه میکنه با ما نور نجف، پس چه میکنه با ما علی علی دست خدایی و چند داور قدرت برتر علی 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 عشق تو سینه ها میاره حاکی مادر هم علی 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 به رسم تو ملائک میگن الله اکبر هم علی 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 علی. قیامت عظما همیشه معما، قیامت عظما همیشه معما، مناجی روح هست تمام بلاها، حروف مقدس میان الفبا. ای لا یا علی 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 مولا، علی علی مولا، علی علی مولا، علی مدد علی علی مولا. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اینجا اصفهان در جوار گل خواجو هستیم و شب عید قدیرخم جشنی که اینجا برگزار شده.
دیگه 13 مینیمم. برو شهر بده. برگره فتحی بزشون بزن میتونم بریم اینترنت ضعیفی برای همه ضعیفی منو برگردم برام ضعیف میشه اینجا به این صورته که میان فیش میگیرن، حالا مردی که دوست دارن دوستان زحمت میکشن و روی برگه واسه رو مینویسن، تواشی رو انجام میدن. برسه بزنم با بلنگو من با بلنگو شاهدم خدا رو بده بابا من